جان می آید، بوی جان می آید اینک از نفسهای بهار. دستهای پرگلند این شاخه ها بهر نثار. با پیام دلکش نوروزتان پیروز باد. با سرود تازه هر روزتان نوروز باد. بینندگان عزیز، دوستان گرامی، سلام عرض می کنم حضور یکایک شما. آرزو دارم که در هر گوشه و کنار دنیا هستین و صحت سلامت باشین، جور و خوش آرام باشین. مساجی هستم، برنامه مرا از طریق تلویزیون 24 ساعته افغانستان تماشا میکنین. برنامه را زنده از طریق یوتیوب، خب با یوتیوب هست یقینا، فیسبوک، همچنان یوتیوب، جادو یوتیوب و فیسبوک و جای دیگه. امروز یک قسمت برنامه را قرار که شما میفهمین، من در می 2 هفته گذاشته بسیار زیاد مریض بودم. البته زکام میگن و کولد میگن، این میگن آن میگن، هنوزم 100% ببخشین خوب نشدیم. اما امروز برنامه را یک قسمتش بهاری گرفتیم. یک قسمت از برنامه را با خاطر بهار سال 1396 گرفتیم و یک قسمت هم از پیام‌های بعضی از علمایی است که مخالف تجلیل از سال نو است. و تقریبا از او باز میریم پیام‌ها را بر شما میگذارم. چند آهنگ زیبایی را که من خودم واقعا بسیار زیاد آهنگا رو دوست دارم انتخاب کردیم بر شما میگذارم. من امروز برنامه را که آهنگی ساختیم و یک برنامه غالمغالی وی را یک طرف میگذاریم امروز، به خاطر از اینکه سال نو امروز، فردا گفتن سال نو از دوشنبه، اما ساعت 12 شب تا ساعت 12 ماه که 12 شب به طرف های افغانستان میشه، یقینا سال نو از به ایران و تاجیکستان و اینجا. به این اساس یک آهنگ اول که بر شما میگذارم، یا آهنگ است به نام اگر بهار بیاید ترانه ها خواهم خواند. ترانه های خوش عاشقانه خواهم خواند. این آهنگ البته آهنگ احمد ظاهر است، اما این آهنگ یک جوان خوانده. Chris, can you please make ready the first song? این آهنگ توسط یک جوان در یک فضای بسیار زیبا، در یک فضای بسیار بسیار کنار یک لیک بگوییم که خودش با طبله می نوازه و یا آهنگ می خوانه. یک آهنگ بسیار جالبی است از احمد ظاهر و یک خانم که شاید خارجی باشه، امریکایی اروپایی، برای شرمونیه میزنه. به نظر من یک آهنگ بسیار جالب است، چنانچه که براتون گفتم که امروز روز نوروز سلبریت میکنیم. امروز جشن سال نو خود سلبریت میکنیم، تجلیل میکنیم. امروز مسائل افغانستان و اینا رو یک طرف گذاشتیم. به این اساس بیاین که بریم یه آهنگ ببینیم. واقعا آهنگ بسیار جالبه است که شما ببینید که این جوان نمیفهم کی است، در کجا است، مگر چقدر زیبا میخوانه و ای که هم طبله مینوازه، بسیار مقبول طبله مینوازه و هم میخوانه. بیاین که بریم یه آهنگ ببینیم و من برمیگردم حضور شما باشم. کریس؟ بله، دیدیم که چقدر یه آقا زیبا میخوان. باشین که من امروز بر علاوه ازی که آهنگ میگذارم، صحبتای من میکنم، یک اندازه میخوایم که از عزیزای فیسبوک هم تشکری کنم. محب جان گل، بسیار زیاد تشکر، سال نو به شما تبریک. مکه جان قند، از سفر خوش آمدی، یک دنیا ممنون. قدسیه جان اکبر، I love you too. خلیل جان، آقای خلیل، بسیار زیاد خوشحال شدم که آهنگ خوشتان آمد. دکتر محموده عظیم وفا، بسیار زیاد تشکر، به خاطر روز تولد باز گپ میزنم. خوشحال هستم که آهنگار. فاروق جان عزیز گل، فاروق جان زرنگ، سلام، خوشحال هستم که میبینم شما را.
باشین که من پیاما را که دیگه بخوانم. یگان پیامای سال نو اسمت جان گل، سال نو با شما تبریک باشه. بسیار لطف کردین، میروانی کردین. سیاوش جان گل هپی نیو ایر تو یو تو. بسیار خب آیسته آیسته برنامه را پیش میبریم و مسیجای شما را میخوانیم. من میخوام که آغاز سال نو با یک خوشی شروع کنم، با ساز و با موسیقی شروع کنم. با خاطر از که اگر من یادم است که در زمانی که در افغانستان بودیم همیشه میگفتن که روز سال نو باید بسیار خوش باشی و خوشحالی داشته باشی و خوشی داشته باشی و اینان خدا در هیچ خانه غم را نبیاره، که تا آخر سال روزای خوب داشته باشی. گپایی بود که کلانه ما میگفت. اما من خودم شخصا واقعا میخوایم که من امروز سلبریت میکنم، من امروز تجلیل میکنم از سال نو. و ما و شمایی که همه در فیسبوک هستیم، ما و شما همگی امروز تجلیل میکنیم به خاطر یک ساعت 12 سال نو است. خداوند در تمام فامیل ها خوشی بیاره، سلامتی بیاره، صحت بیاره، آرامی بیاره، درد و مرگ و مردن از فامیلا دور داشته باشه. هر هموطنی که در این سالی که گذشت از این دنیا رفت، خداوند جنت ها را نصیبش کنه و به فامیلایشان تسلیت عرض میکنم. به تمام ما همیشه در این سال واقعا آنقدر دوستا متاسفانه از این دنیا رفتن که آدم نمیفهمه که فردا برای خود آدم چی است. به می خاطر است که هر روز باید سلبریت کنیم. هموطنای عزیز، باز هم سال نو جدید کاغذ پیچ برای هر کدام شما تبریک و تهنیت میگم و آرزوی بهترین ها رو براتان دارم. آرزو دارم که شما میفهمین که سال نو نخستین روز سال یکی از کهن‌ترین جشن‌های ماست. یکی از کهن‌ترین جشن‌هایی است در افغانستان که از روزگارهای بسیار قدیم است. این سال نو خود یکی 2 سال، 30 سال، 4 سال، 5 سال، 20 سال نیست. این به سال هاست که سال نو در افغانستان تجلیل میشه و به بسیار زیبایی تجلیل میشه. بهار آغاز زندگی دوباره طبیعت است. البته در افغانستان به جایی که 4 فصل داریم میبخشیم، در اون جایا زندگی دوباره طبیعت است. بر ما که در لس آنجلس زندگی میکنیم که نه برف را میبینیم و کم باران بعض وقت، ما در مورد امیال برویای افغانستان هستم، امیال در مورد افغانستان گپ میزنم. و زمانی که خب بیاین که با پیشواز بهار و آغاز دوباره طبیعت یک آهنگ از انگام جان انتخاب کردیم. شما میفهمین که من انگام جان به حد بی اندازه دوست دارم. یک هنرمند واقعا فوق العاده است. این آهنگ انگام جان که است یک آهنگ کلرفول، بسیار پر از رنگ ها، که بسیار آهنگ بهاری است. چی رنگ های زیبا و لباس سبز افغانی که انگام جان داره، که ما باید انگام جان بگویم که همون لباس سبز افغانی خود به من روان کنه، بسیار زیباست. بیاین که بریم آهنگ انگام جان ببینیم و ما برمیگردم با شما میباشم. سعی کنیم که بچه در اتاق کنترل همه نام هنرمندا رو میفهمه که نام هنگامه رو میگیرم. متوجه شدم که رفت با کامپیوتر. اوکی کریس، are you ready for هنگامه؟ alright. بله، آهنگ زیبای خانم هنگامی عزیز دیدین. ما چند آهنگ انتخاب کردیم، زیاد نی. البته تمام هنرمندا را دوست دارم، آهنگایشان را دوست دارم، اما چند آهنگی که بسیار به نظر من کلرفول، بهاری است انتخاب کردیم. منتها وقت آهنگ هنرمندا را میگذارم، توقع از شما عزیزا دارم که لایکشان کنین، برشان لو روان کنین، برشان نشته کنین که همه چقدر دوستشان دارین. به هر حال
ما که در افغانستان بودیم با یک اندازه خاطرات که در افغانستان بودم در روز نوروز، در سال نو بر شما بگویم. خب روز سال نو البته رخصتی عمومی در افغانستان بود و در هر خانه سبزی چلو پخته می شد، اف میوه درست می شد. وای که دل من بر اف میوه تنگ شدن. سمنک خود چی میکنیم که به سال هاست که ما سمنک نخوردیم. سمنک در جوش ما گفچه زنیم، دفچه زنیم، همچون چیزی. دیگران در خواب ما سمنک در جوش. خب شیرش یادم رفتم من تا خانه ما جمع می شدن، یک دیگ بزرگ با ساعت ها نمیفهم که دورو چی منداختن، یک نفر زنگ بزنن به من بگوید که سمنک در سمنک از چی درست میشد؟ از گندم درست میشد، مگر چرا به ساعت ها؟ و بعد از فردا که روز سال نو که بود، سال نو بعد از صرف غذا باز با خوج صفا یک جای بود یا سخی جان میله بود، میرفتیم فامیلا همگی. چقدر به اصطلاح امریکایا have a good time داشتیم. مملکت ما چقدر آرام بود. مملکت ما یک مملکت غریب بود، مملکت پولدار مثل امریکا نبود، مگر همگی با آرامی زندگی میکردن، با آرامش زندگی میکردن، با امنیت زندگی میکردن. شما باور کنید که من یادم است که در امو خوج صفا که میرفتیم تمام فامیلا می آمدن، اینا غذای خودم می آوردن. با چی یک محبت و صمیمیت افغانا با همدیگر رویه میکردن. همچنان در سخیجان که میرفتیم، این میلی سخیجان هم که یادم میآید غیر قابل باور بود، باز یک سنگ بود در اونجا که از اون سنگ ما میخواستیم که تیر شویم. و سنگ بسیار زیاد، یعنی یک سنگ بود بسیار نیرو خورترک بود. به هر صورت خاطرات بسیار خوشی از زمان در ذهن ما از افغانستان است و امروز که مملکت عزیز من میبینم که در میسوزه. البته من در بین صحبت ها من تلفونای تانم میگیرم. بیننده عزیز برای خط هستین، خواهش میکنم بفرمایین. I'm sorry. بله بسیار میبخشین بیننده عزیز که من میخواستم میکروفون درست کنم. شما میتونین اثر زنگ بزنین. با معذرت بیننده گل، بسیار میبخشین. I'm so sorry. به هر حال یک امنیتی بود، یک صفایی بود، یک صمیمیتی بود، یک دوستی بود، همسایه به همسایه، خیش قام. در اینجا در امریکا خواهر دشمن خواهر از برادر، دشمن برادر از. افغانا یکی دیگر را نمیشناسن، هر کدام به یک دنیای دیگه زندگی میکنن. اما ای فیف از اون مملکت ما که برباد شد و بدبخت شد. و امروز یک عده بسیار کمه هست که در مابین افغانستان آرام هستن. یقینا در این جای شک نیست. بله بفرمایین. سلام علیکم. سلام. بسیار با معذرت که من شما را قطع کردم. نمیکنم. سال نوتان مبارک باشه به تمام هموطنان. سال خوش و به شما. سعادت خواهان هستم. به شما همچنان سال نو خوب و خوش برای شما، پر از صحت و سلامتی و شادی و آرامی میخوایم. تشکر. راجع به سمنک میخواستین بفهمم؟ بله میخواستم راجع به سمنک بفهمم. یک دقیقه من میام بیننده را برای خط نگاه کن. بیننده ببخشید، راجع به سمنک بگوین یک اندازه که این قدر ساعت ها چرا گندم میگیرن. اول میگیرن گندم در یک سطح منداختن که زیادتر از گوریا استفاده میکردن. اگر یادتان باشه تو سیایی داشته در افغانستان برای روی نان میبردن و با برای کردن از رو تو کیا استفاده میکردن، یا ایست که در ظرفای پاک نزدیک گندم از شو یا 3 شو تر میکردن. بعد از او باز به او عوار میکردن. بله میکردن به او باز تبس میشد. تبس شده بود به اندازه که یک بلد یا مقدر بلند میشد. بازی را میگرفتن از ماشین ماشین گوشت البته. باز هم روی از بازی رو با دیگ منداختن، آتش ماندن. اونمون بود که 8 ساعت 9 ساعت از شب تا صبح یه کپچه میزدن. اما چرا قدر دیر وقت میگرفت که گندم به ساعت ها؟ جان برات میگم، آرد منداختن هم باش گرد میکردن و این کپچه میزدن تا صبح. به خاطر از این که
امی بوری خود گندم جدا کنه شیرین شوا با این خاطر زیاد کم شد. چی یک خوشمزه هم است. یک دنیا تشکر از این معلوماتتان. تشکر. سال خوب داشته باشین. با مان خدا زنده باشین. بیننده گل من. بیننده عزیز بری خط هستین، خواهش میکن بفرمایین. خواهر نازنین گرامی سریع جان سلام عرض میکنم. سلام برادر گل من، از کجا زنگ میزنین خدا معرفی کنین؟ معظم نوابی هم از آمبورگ آلمان شما زحمت آقای نوابی چی حال دارین؟ خوب هستین؟ سال نو بر تبریک میگم، یک سال خوش پرمیمنت بر تارو میکنم. زنده باشین، بر شما همچنان مهربان هستین. ثانیاً که شما به خاطر دارین که دمی خیرخانه مراسم سال نو تجلیل میشد و وزارت زراعت پروگرامایی داشت که هر کس گواهی اصلاح شده داشت یا مثلا در رشته های زراعت پیش قدم بودن اونا هر چیز می آوردن در اونجا خود محفل گرفته میشد، مردم با یک مجموعش استقبال میکردن که متاسفانه اون زمینه مساعد نیست. خدا این برای فعلی را انصاف بده. انا از فامیل خود باید خجالت بکشن که برای مردم افغانستان آرامی رفاه نمیارن و متاسفانه که مردم ما هر روز خون میغلطه. امروز شما باور کنید که در 3 واقعه کشتن در طرف ولایت فرا 3 زن خود کشته بود که بسیار مایه خجالتی است برای این رهبرا. متاسفانه که اون زمان نیست و خدا یک آرامی را با آمدن سال نو بیاره که همه ملت افغانستان آرام شد. با عرض حرمت ازم نوابی بسیار تشکر از وقتی برای موضوع. آمین آقای نوابی عزیز. همگی هموطنایی که شما امیال برنامه را از هر راهی که میبینین، از هر طریقی که میبینین، و می دعایی که آقای نوابی کردن همه ما باید آمین بگوییم که واقعا خداوند رحم کنه سر مملکت ما. ما حالی که میبینم مملکت ما را، زمانی که من در اون مملکت بودم زمین تا با آسمان فرق داره. شما باور کنین که من یک 4 شب قبل رفتم به می نزدیک خانیم یک رستوران است، رفتم که یک غذا یک چیز بخورم. اما یک مرد شاید امریکایی سفید 80 ساله نشسته بود، پاشم شکسته بود، پاشم بلند کرده بود سر یک چوکی دیگه هم گذاشته بود، اما بسیار بیروبار بود، جایی نبود. نمیفهم که چرا از ما پرسان کرد که شاید به خاطر اکسنتم پرسان کرد که من با ویترس گپ می زدم با هستس همون نفر رستوران که چرا امشب به قدر بیروبار از اینان. از من پرسان کرد که میتونم پرسان کنم که از کجا هستی. شما باور کنین که من با مجرد گفتم از افغانستان گفت اوه، دستای خودم کرد گفت اوه، من بسیار کار از این کارم آمد. گفتم چرا؟ اوه چرا؟ گفت که اینجا کدام با همو چیزی را انفجار نکنی. البته با خنده میگم، بیننده از این صبر کنین برای خطر باشین. البته با صورت میگفت که من بسیار زیاد من متاثر شدم. من گفتم که ببخشین من از افغانستان هستم، مگر مردم افغانستان مثل ما است و اگر شما طالبایی که مردم میکشن عمل انتحاری میکنن، ما از اون مردم نیستیم. واو، بسیار معذرت خواست. گفت نه من هیچ هدف نداشتم، فقط میخواستم آزارت بتم. چند سال است که به این جسی. من گفتم من زمانی که داود خان بود، داود خان هم اگه را everybody را مشناخت. من گفتم که من از اون زمان به امریکا آمدیم، ما در زمان طالبا و اینا در افغانستان نبودیم. بیننده عزیز بری خط هستین، خواهش میکنم بفرمایین. بله بفرمایین، بری خط هستین بیننده عزیز. بله بفرمایین. سلام علیکم. بله بیننده عزیز بفرمایین. صدایتانم میشنم. سلام علیکم گفتین، بعد از او صحبت نمیکنین. نه صدا نمیرسه، چی پرابلم است؟ بله سلام علیکم. سلام برادر عزیز، از کجا زنگ میزنین خدا معرفی کنین؟ از جرمنی زنگ میزنم که من توفیق بقایی شما جرمنی. آقای بقایی چی حال دارین؟ خوب هستین؟ شکر، زنده باشه. آمر خدمت. اوکی بیننده عزیز گل ببخشین دیگه که وقت نداریم به او اندازه. بیننده عزیز برای خط هستین، خواهش میکنم بفرمایین. میتونین زنگ بزنین خاطرات دورانی که در افغانستان در سال نو داشتین بگوین. امروز روز سال نو تجلیل میکنیم. بفرمایین بیننده عزیز برای خط هستین. بله
سجیان سلام علیکم. سال نوتان. سلام برادر عزیز، از کجا زنگ میزنین؟ از کجا زنگ میزنین؟ از رامین هستم از شهر سال سیتی ایالت ایتا. چی حال دارین؟ خوب هستین؟ سال نو به شما مبارک. سال نو شما هم تبریک و فرست شما برای تمام هموطنهای عزیز ما در سراسر امریکا و دنیا تقدیم میکنم. زنده باشید، مهربان هستین. ما آرزو میکنم که یک سال اول با صحت و سلامت، یک سال پر برکت، یک سال پر از خوشی ها برای شما و فامیلتان آرزو میکنم. تشکر سجیه جان. برای شما هم چون فقط پیام است، یک سال خوب خوش برای هموطنان هست. زنده باشین، مهربان هستین. یک دنیا ممنونتان. تشکر وطن گل ما. تشکر، زنده باشین. با من خدا. خب راجع به امریکایی گفتم، باز بسیار زیاد معذرت خواست، گفت که نیم او هدف نداشتم، من فقط میخواستم بفهمم که امی طالبایی که روز انتحار میکنن و انفجار میکنن و در امی سالها مردم به اصطلاحی که گفت که اولادای ناخلف افغانستان کشتن، اینا که مرا دید گفت از افغانستان است یا کدام چیز بر انفجار اینا نداری؟ واقعا بر ما یعنی پسانتر بسیار زیاد متاثر شدم. گفتم یعنی چرا یک امریکایی در مورد ما، یک زنی که مثل زنای خود امریکایی ها، ما نه در سر ما کدام چادری و نه کدام چپنی و نه ای که همچی صحبت را کرد. اما باز بسیار معذرت خواست، گفت من هیچ هدفی نداشتم، کدام منظور بدی نداشتم. بیننده عزیز برای خط هستین، بفرمایین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سجاد جان، خدمت شما همه بینندگان مسلمانان مبارک. تشکر، زنده باشین. سال نو به شما هم تبریک. یک دنیا ممنون، سپاسگزار. تشکر سجاد جان. باش که مردار چی رد و کار زنها که سمنکه تشریکت خیلی خوبیش نمکشتر مدرسان جاتا. این گپ شما بسیار شیرین است، مگر آفرین از هموطن عزیز ما که اینال شما بگین خود این چیز هم شما میگین که گندم مندازن به یک کشت. مثل که یک نفر در تلویزیون بود مادرم در روز پیش شیره تر میکرد، میره اول در روز توش میکنه خراب میشه. بعد در روز پیش در افغانستان یه حالا خو یخچال تو وقتا که یخچال رو زیاد نداشت. حالا بعد سودا تو هم یک مرد بود داری مردار چیکار زدن چی خرد. خب آقا خیلی آقا عزیز دل من، امروز تمام رستوران، امروز تمام آشپزی ها در تمام رستوران تا آشپزی ها را مردم میکنن نی؟ از به او خاطر بسیاری مردم میفهمن که چطور درست میشه. خب خیر از شما بگین محبت کرد زنگ زد گفت نه شما بگین طریق پختن سمنکه. اول خود تشکر. یک مرد آفرینش که قرار گفت من اساسیش میگم از پیشه که باز که اگر کسی میخواید غلط نکنه. آها جای خب خب بنال شما بگوین نمی سمنکه که چطور درست میشه؟ سمنکه گندم کششته میشه، بازی میگن آن قدر چسب نفر پاک باشه، موضوع باشه، خود رایش خوش نداره مردم خیلی است. باز تا بسیار رو الحمد خیلی والا خوانده اینجا میشوییم، باز اوار میکنیم. اگر که آن بسیار آسان شده که دمی پتنوس های که المونیم فایل است، هم کلانترینش همراه میخ سراخ شود که از زیرش آب درکه اگر استاد شده کس نفهمید گندش ببخشید بازی گندم یک روز دو روز اگر تر شد یا سی روز تمام که جوانه نیزنه بازه تو که جوانه به روی همی پتنوس المونیم فایل اوار میشه که سراخ با اپل زیده خود نال آوه میبریم ما میبریم در خود سنگ آتش مندازم ماوش که یک کم شد پس یک پتنوس چیزه میمون میشه دیگه اگه جای گرم باشه با تا 5-6 روز تا ریش تا تقریبا بگوش یک بلش نی رو در محترم یک بلش تا دیشا تلخ میشه خوب شیرین هستین. خب با خود من میبرسم من اکسازی دارم وقتم ندارم گفتم باید کنم. تشکر قندم از جانم عزیز دل من
و برادرمان بسیار محبت کردن که زنگ زدن یک اندازه گفتن چرا من نمیفهمیدم که سمنک چرا قدر وقت میگیره که به ساعتها اینا با یک کفگیر یا هر چیز کسی رو پخته میکنن و دور میتنی نمیره من نفهمیدیم. محبت کار میگم ساعتها و یایشم مامایشم با دنال این تقریبا این خیال اونگی خیلی نمیفهمن تقریبا برابر یک کرد بگویم اما اصطلاحی شاکان شما برابر یک که کمی که بالا شد تبدیش و زیرش دیشه میدوانه سفید بسیار خوب بالا حتی از اون سوراخ‌های المونیم فایل هم پایین میشه کم کم دیشه سفیدش اون وقت است که باز ایره توتا کده باز آل بلند راسته یا ماشین گوشت مندارن باز گفور دده نه برادر محترم و خطا و دده گنداخته نمیشه کسی دیشه و کلش بازو دو انداخته میشه اوش صاف میشه اوش دده گنداخته میشه. خب شما دانه گفتین اونا کوتاهش کردن نه کوتاه کردن فرق نمیکنه. تشکر. یک دنیا از جان بازار میگن برابر دو شما مندازن دده شیره رو مندازن یعنی شیره شیرینش میکنن از خاطر 24 ساعت پخته میشه 12 ساعت بجوشه 12 ساعت دم میشه که اونم شیرینیش برای به غیر از شیرینیش نمیزاید. ما مثل دوغ نمیکنم بینندگان محترم ما دده برقی نقیت نکنم چون نظر است ما نتیجه شدیدیم مگرم کم داردش زیاد مندازم اول داخت میرم ما بنداخته میرم و به هر صورت ولو چند چیز است که ما بسیار مس میکنم یکی همی سمنک یکی هم قیماقی که در کابل داشتیم او را بسیار زیاد مس میکنم. این قیماقی که در اینجا میسازن قدر جالب نیست. یک بعض دوستا قیماق پرچه قیماق که بدور ما بسیار مس میکنم. سمنک خود نزدیک نیستیم ما در ایلیناتن کالیفرنیا کاش که بر ما یک ذره سمنک میآوردیم. بسیار دیر سمنک نخوردیم. یک دنیا تشکر قربان شما از محبتتان از تشکر چی میکنید وقت گپ ندیم اوکی سمنک رو برای تلویزیون نگاه میکنم خیلی هر وقت دیگه دوست میدم قربانت. یک دنیا تشکر عزیز دل من. باشه در می وقتی که جلسه سخی شای مردان روز نوروز بالا میشد طالبا مثال گفتن ما امسال نمیمانیم جنده بالا شدن روز ما منتظر بودیم که سر از جیاز روز نوروز چی خود میه خدا گفت نه بیش از او قیب شد. اینال بعد یک قسمت پروگرام سرزمی کسایی که مخالفت با نوروز دارن که دلیلش چی است که دارن که نوروز حرام میگن یک قسمت پروگرام تخصیص دادیم به او آدم. بسیار زیاد تشکر جان من. یک دنیا از محبت و مهربانیتان تشکر. یک هموطن دیگه عزیز ما که از کانادا زنگ زدن میرین به تلفن و بعد از او ما شما رو به هولد میگذارم به خاطر که ما هموطن دیگر جواب بگویم. شما تلفن تان قطع میکنین ما بسیار معذرت میخوایم. خوبی که به پیشواز بهار میریم و در افغانستان ما بودیم بعد از این در این ماه عمل و سور و جوزا هوا آرام آهسته گرم میشد. در فصل بهار باران در کابل شروع میشد. خب البته از کابل میگم چون از کابل هستم و درختها و جایی که دشت بود و جایی که صحرا بود شما میدیدین که سبزه مبرامد گلاب آهسته پس زنده میشدن. پرنده هایی که رفته بودن بر میگشتن. بسیار زیاد جالب است که آدم اصلا به می فلسفه خود بهار و زنده شدن همه چیز فکر کنه. بسیار زیاد جالب است. یک شعر بسیار زیبایی را در اینباکس بر من یک هموطن گذاشته و خواهش کرده که من این شعر را بخوانم. میخوانم این شعر را. نوشته کرده که تا بهار نه ببخشید تا یار مددگار است نوروز مبارک باد. تا سبزه پدیدار است نوروز مبارک باد. ای عقل امانم ده دیوانه و سرمستم امشب شب دیدار است نوروز مبارک باد. دشت و دمن و صحرا از لاله چراغان است. دشت و دمن و صحرا از لاله چراغان است.
بلبل و چمنزار است، نوروز مبارک باد. این فصل بهاران است، این فصل بهاران است، ما شاد از این خاطر تا ابر گوهر بار است، نوروز مبارک باد. این مصری آخرش من بسیار خوش کردم. ای مردم با همت برخیز و نوا سر کن، ای مردم با همت برخیز و نوا سر کن، دشمن همه غدار است، دشمن همه غدار است، نوروز مبارک باد. واقعا بسیار زیاد شعر زیبا و خوبی بود. باشین که می هموطن ما از کانادا زنگ میزنن، چرا با جنگ گپ نمیزنن؟ بفرمایین بیننده عزیز. بله بیننده عزیز بری خط هستین، بفرمایین. بله سلام علیکم، ما از جرمنی به تماس شدیم. سلام برادر عزیز، خدا معرفی کنین. اسم شما؟ اسم وحید است، وحید رحیمی هستم. وحید جان چی حال دارین؟ نوروزتان تبریک. تشکر. همشون زنده باشین، نوروز شما تبریک باشه. خوب هستین؟ سر شما خوب است؟ مهربانی، زنده هستم. بله میبینین زنده هستم. بفرمایین. بله وحید جان گل، اگر شما امکان داشته باشه تلویزیون گوش نکنین به خاطر از اینکه با امر ما باشین، بعد از او باز برنامه رو در فیسبوک 10 بار ببینین، صدای نازتان رو بشنوین، در یوتیوب بشنوین، حالا با ما صحبت کنین. بفرمایین. هلو، تلفن تان قطع شد. خب در شعر بسیار زیبایی را که برای شما خواندم یک هموطن گذاشته بود و همچنان یک هموطن دیگه ما بسیار کوتاه نوشته کرده که زمستان بار برفش را میبندد و زمین لباس عروس سفیدش را از تن در می آورد. هر گامی که زمستان بر می دارد پشت سرش برفها شروع به آب شدن می شود و جای خود را به سبزه های نوجوان و شاد بهاری می بخشد. واقعا که به می ترتیب هم است. هموطنای عزیز گل، باز هم برای هر کدامتان یک سال پر برکت، یک سال پر از خوشی، اول صحت و سلامت، که خداوند در هیچ خانه مریضی را نبیاره، خداوند در غم در فامیل نبیاره. خداوند در افغانستان امروز یعنی تمام دعای سال نو ما همین دعا در حق مردم افغانستان است، در حق تمام دنیاست که بدبختیایی که در دنیاست همه با معجزه از او پروردگار استاد شود. سال نو و به برنامه سازای تلویزیون افغانستان تبریک میگم. به هر کدامتان که برنامه رو میبینین من سال نو برتان تبریک میگم. بهترین ها رو براتان آرزو دارم. بودن هر کدام شما، موجودیت هر کدام شما، برنامه های زیبای هر کدام شما، این تلویزیون به این تلویزیون رنگین و رنگین تر ساخته که البته من سال نو به هر کدام شما همکارای عزیزم، برنامه سازای عزیزم، تلویزیون خودتان از دیگه برای هر کدامتان سال نو تبریک میگم. بفرمایید بیننده عزیز. سلام سر جان خوبم. سلام. سال نو به شما تبریک میگم، از طریق تلویزیونتون به همه هموطنای تبریک میگم. زنده باشین، مهربان هستین. ببخشید من هم سال نو به شما تبریک میگم. سال بسیار خوب داشته باشین. بهترینا رو براتون آرزو میکنم. سوال جان همیشه سلامت سرفراز باشید. زنده باشین. ما یک از همکارای عظیمی تان هستیم، تا بالا همراه شما با صحبت نشده بودم. بله. خوش شدم که امروز شما را دریافت دیدم، همراهتان صحبت دارم. از کجا زنگ میزنین خدا معرفی کنین؟ ما از جکسنویل فلوریدا زنگ میزنم. از فلوریدا زنگ میزنین. بله بله بفرمایید. ما بسیار زیاد از شما را پروگرامایتان تقلید میکنم. شما یک قهرمان هستین به هموطنای ما، به بی‌برازا. ما بسیار خوش میشم، اینقدر خوش میشم. شما زنده باشین. شما که بودید مهربان هستین. شما هم وطن عزیز گل ما که زنگ زدین، محبت کردین، برای خط آمدین. خداوند شما را همیشه زنده داشته باشه. شما هموطنای گل که به مقابل برنامه ما محبت دارین، همیشه به سالها مهربانی کردین. ما چی بگویم غیر از اینکه از هر کدامتان تشکر کنم و بگویم که ما زنده داشته باشه. سایه جان سلامت باشین، آرام باشین. بازم سال نو براتون تبریک میگم.
زنده باشین هموطن عزیز گل ما. خداوند امرایتان باشه. یک دنیا ممنون و سپاسگزار. تشکر هموطن عزیز. با مان خدا. بله بیننده عزیز بری خط هستین، خواهش میکنم بفرمایین. بله بفرمایین. نمیفرمایین. بیننده عزیز بری خط هستین، خواهش میکنم بفرمایین. بله بفرمایین. الو. از در فیسبوک بسیار زیاد خوشحال شدم که دکتر صاحب جهانیار شما را میبینم. امیدوار هستم که به صحت سلامت باشین. از پیغامتان، از پیامتان در فیسبوک یک دنیا و یک جهان ممنون و سپاسگزار هستم. بسیار محبت کردین، لطف کردین. مریم جان گل، من هم دوست دارم. جان مستی، عزیز مستی. یک آدم نشته کرده که نورالله جان نشته کردی چرخه نگی آجی عزیز. چرخه چی؟ تشکر میکنم. پیام بالا میره. مگر عمر جان عزیز گل من بسیار ازت تشکر میکنم عزیز من. بسیار مهربانی کردین. آقای عزیزی سال نو با شما تبریک. عادل جان گل من از فلوریدا سال نو برای تبریک میگم. یکی از عادل جان گل من بسیار دوست دارم. یکی از بیننده‌های بسیار عزیز نازنین دوست و بسیار خوبم است. خب به هر صورت راجع به این گفتیم که تبریکی دادم برای سال نو به برنامه سازای ای تلویزیون که البته تلویزیون خودشان است. البته من در اصل قرار دارم مؤسس از تلویزیون هستم، مگر تلویزیون از همگیشان است. ای تلویزیون از من است. تلویزیون همگی ماست به صورت دست جمعی. و شما باورتان میاد ببینید چشم به هم زدن 6 ماه گذشت از این تلویزیون و 6 ماه بعد انشالله که اگر زنده بودیم که یک اولین سالگرد این تلویزیون را اندازی کنیم که شما هموطنان عزیزی که در لس آنجلس هستین همگیتان بیاین برای تقویه از این تلویزیون. همچنان از 3 بیننده عزیز نازنین که شیما جان رؤوفیس از نیویورک $200 به برنامه روان کردن. همچنان آقای عبدالغفور هاشم از لاس ویگاس $400 به تلویزیون کمک کردین. از خواهر بسیار عزیز نازنین، واقعا این خواهر گل ما به سالها کمک کردن از آلمان که نامشان است، گفتن که نامشان نگویم مگر من نامشان میگم به خاطر از اینکه دوست دارم که نامشان بگویم. عفیفه جان گل تخلص نمیگیرم قربان چم مگر از 300 ایرویی که روان کردی به کمک کردی به تلویزیون یک دنیا و یک جان تشکر. همچنان از عزیز نازنین و دل و دلبری که هم قطعا دوست نداره که نامش بگویم $500 به تلویزیون کمک کردی. یک عالم ازتان سپاسگزار هستم. یک دنیا ازتان تشکر میکنم. بسیار لطف کردین، بسیار محبت کردین. به اینکه هموطن برای خط بریم که هموطن ما چی گفتنی داره. هموطن عزیز برای خط هستین، بفرمایین. سلام و احترامات به خدمت سید جان محترم و دوست داشتنی خود میرسانم. از ظاهر عینی رسیایستم. سلام آقای عینی، چی حال دارین؟ خوب هستین؟ قربانتان شما. فقط خواستم که به سال نو و بهار نو برای تبریک بگویم. از خداوند سال نیکو بهار نیکو همیشه برای خواهان هستم و هم برای مردم رنگیده افغانستانه. تشکر شما. بسیار راجع به سمانک گفتیم که سمانک زمان داره و این یک روایت بود که در افغانستان ما به نمود میدادم. اما مزه داره، بسیار خوشمزه است. به او خاطر گفتم بسیار خوشمزه است. مثلا نیویورک که اینجا پخته میکنن. تشکر آقای عینی گل. یک دنیا از تلفنتان لطف کردین، مهربانی کردین. بسیار زیاد تشکر میکنم. سمنک هم خوشمزه است. قیماق چقدر خوشمزه است مگر هیچ کس خورده نمیتونه به خاطر که اون را به کلسترول بالا میبره و این بالا میبره. بیننده عزیز بری خط هستیم، خواهش میکنم بفرمایید. درود بر شما سعدیه جان و به دوستای صدای ما میشنوند. درود به شما وطن عزیز، خدا معرفی کنین. نام من مولوی قاری محمد امان است. از ونکوور گپ میزنم. کیوان تخلص میکنم. آقای کیوان ما امروز صدای شما نشناختم، ببخشین. چی حال دارین؟ خوب هستین؟ سال نوتون تبریک. شما باید پرسان بکنم که چطور هستین؟
والا خوب است یک 20% دیگه مانده است صرفه و اینا. بفرمایید. مردمی بخاطر زیاد دکتر عزیز نماره میشونه چی در تلفن در مزاحمت خلق کنم. من خوش هستم که امروز شما را میبینم و سال نو و شما و فامیل زنده باشین کیوان صاحب عزیز. یک دنیا ممنون و تشکر از تلفنتان، بسیار لطف کردین. بیننده عزیز بری خط هستین، خواهش میکنم بفرمایید. بله سلام ساجد جان خان. سلام عزیز دل من، از کجا زنگ میزنین خدا معرفی کنین؟ اسم نیلوفر است، از ویرجینیا تلفن کردم. نیلوفر جان گل سال نو تبریک. داخل سال نو برای خودت و تمام هموطنان افغان ما در دنیا کسان تبریک میگم. نیت میگم خداوند یک سال پرمیمنت و سایز و برکت برای همه شما باشه. آمین. خداوند پاک شما را یک لحظه از سر تلویزیون کم نکنه. شما واقعا افتخار همه خانمای افغان هستین. تشکر قربان. همچنان چطور هستین؟ رزشتان خوب شده؟ نه هنوز هم یک 20% مانده می صرفه و اینا مانده. یک شاید من نمیفهم هیچ وقت به این اندازه که 3-4 هفته شوه ما در سابق مثلا کول داشتم اما به این اندازه بد نبود. مگر انشالله خوب میشه. تشکر، زنده باشین. بخیر خوبی خوب بسوریتان. قربانتان. خوب میشه روش یک مدت را میگیره در تشکر عزیز دل من، یک دنیا تشکر. روز خوش داشته باشین. شما شما را سر ما کم نکنه. قربانتان، یک دنیا تشکر عزیز دل من. تشکر، لطف کردی خواهر گل من. بیننده عزیز بری خط هستین، خواهش میکنم بفرمایین. السلام علیکم خانم ساجد. السلام علیکم. السلام علیکم برادر عزیز گل من، از کجا زنگ میزنین خدا معرفی کنین؟ من خانم ساجد سعیدون هستم از ویرجینیا زنگ میزنم. خواستم که نوروز برتان تبریک بگم. من بر شما تبریک میگم. سال نوتان سال بهترین سال 1396 بهترین سال برتان باشه برادر عزیز گل. تشکر خانم ساجد. فقط میخواستم بازم یک آرزو کنم که بسیار دلم همیشه مقصد میخوام کنه سال باشه که هیچ کسی هموطن ما مریض نشه، جنگ و چیزا ختم شود. آمین. اما کسایی که مهاجر هستن بتونن توانش پیدا کنن پس برن وطن خود. و احیانا این قسمت خانم ساجد نگیم که اگر کسی هم مریض نشه هموطن ما، خدا تمام ما را توان بده که به او کمک بکنیم. خدا کنه که یک سال باشه که اگر ما کمک کنیم و کمک های ما بسید نشه. این قسمت بسیار نمیدونم که نگیم خانم ساجد. تشکر برادر عزیز گل ما، به لطف کردین، مهربانی کردین، از تلفنتان بسیار زیاد تشکر. خداوند امو دعایی کردین. ما هم آمین میگم که هر کسی که مریض است خداوند شفای عاجل برای او مریض بده. در هر خانه خوشی باشد، در هر خانه غم از هر خانه خداوند دور بسازه. کسانی که عزیزانشان امسال از دست داده، امی سالی که گذشت خداوند اونا رو صبر جمیل بده. چی بگویم غیر از این؟ بیننده عزیز بری خط هستین، خواهش میکنم بفرمایین. سلام ساجد جان، من ایما هستم از جرمنی امریکن گپ میزنم. سلام عزیز دل من، چی حال در این سال نوتان مبارک؟ ساجد جان گلم روی مقبول تمی بوسم، مثل همیشه مقبول، مثل همیشه شیرین و نازنین. تشکر. روزت مبارک، هر روزت پیروز، هر روزت نوروز. قربان شما، هر روز شما نوروز به همچنان. از طرف یک تیرزدای افغانی و ایرانی نوروز برتان تبریک میگم. همیشه سرفراز باشی، همیشه پیروز باشی، دشمنای سرنگون باد ساجد جان. قربان شما، زنده باشین، مهربان هستین عزیز دل من. قبول نازنین من، هر شام برنامه‌ای که میبینم، هر روزای یکشنبه لذت میبرم، افتخار میکنم به تو زن افغان شجاع. تشکر. تو به ضد همه خرافات هستی، به ضد زن ستیزا همیشه
سرفراز و پیروز باشی. قربان شما. یک دنیا تشکر عزیز دل من، از قدر محبت که در حق ما کردین. من قربان خودت میبوسمت، برای دختر نازنینت، برای بچه نازنینت از طرف ما نوروز تبریک بگو. تشکر. شما همچنان زنده باشین. بسیار زیاد لطف کردین، بسیار مهربانی کردین. وطن عزیز گل ما از آلمان، قربان قدر محبت و مهربانی شما، واقعا مرا شرمنده ساختین. خب صحبت های ما که در مورد سال نو بود، حالا ما میخوایم که یک آهنگ دیگر که از سلما جان است که ما سلما جانم بسیار همی آهنگشه یکی دوبار پخش کردیم. بسیار یا آهنگ دوست دارم، نمیفهم که دلیل از خب البته من سلما جان آهنگایش دوست دارم، صدایش بسیار زیاد دوست دارم، مگر همی پتیکل خواندن بسیار زیاد دوست دارم. او میری زهره جبین، امی آهنگ افغانی است اما برای یک فیلم هندوستانی داده شده بود و این آهنگ سلما به اندازه مقبول خوانده. بیاین که بریم این آهنگ ببینیم. مگر ما از شما میخوایم که شما به این آهنگ love like برای سلما جان نشان بدین که چقدر دوستش دارین. بیاین که سلمای عزیز این آهنگ ببینیم و من برمیگردم با شما عزیزا می باشم. آفرین به شما که با سلمای عزیز اینقدر لو روان کردین که آهنگ دیدیم چیه آهنگ مقبول است، اما آهنگی که جوانای عزیزی که شما در فیسبوک هستین با این آهنگ آشنایی ندارین، یک آهنگ بسیار بسیار مشهوره که در یک فیلم هندی که فیلم هم بسیار مشهور بود میگفت تو میری زهره جبین تجسی معلوم. یک آهنگ بیحد مقبول بود که او را آهنگسازش فکر میکنم که میگن استاد برشنا بود. مگر من مطمئن نیستم، اگر کسی در این مورد میفهمه که آهنگساز امی آهنگ کی بود از که سلما جان علی بسیار مقبول خوانده بر ما بگه. خب بیننده عزیز باشین که یک چند ناز در فیسبوک هم وطنا را بتم کوام نمیشه. محفوظ جان از جرمنی، سلام عزیزم، تشکر بسیار زیاد. والا یگان نامه رو که خواندن نتونم، باز بسیار بر مشکل تمام میشه. باشین بیننده عزیز برای خط هستین، خواهش میکنم بفرمایین. بله السلام علیکم سر. السلام علیکم برادر عزیز گل، چی حال دارین؟ خوب هستیم، خیر دیر. مهربانی شما. پیشروی داریم، براتون مبارک باشه. برای شما تبریک باشه سال نو. یک قربانشون. ما از مالدویاز هم میدونم، شهر کشینوف، شوروی سابق. چقدر جای دور. شما با نزدیکای مسکو هستین؟ نه خیلی نزدیک رومانیا. نزدیک رومانیا است. ما یک بار همون طرف آمده بودم با بوداپست و چکسلواکیا و مسکو و اینا، جالب بود. بله ما سایت جان خارجی داشتیم، گفتم همین بعضی اصطلاحات انگلیسی شما میگین در پروگرامتون ما نمیفهمیم. الان مرا بسیار میبخشین، مرا بسیار ازتان معذرت میخوایم. بعد از این بسیار کوشش میکنم که یک کلمه انگلیسی از زبانم نبره و اگر برم بزرگ ترجمه بر شما ترجمه. تشکر برادر عزیز گل که از راه دور و دراز زنگ زدید. برنامه را از کدام طریق میبینین؟ از طریق فیسبوک. از طریق فیسبوک میبینیم. بله تشکر برادر جان گل. سال نو تبریک. یک خواهش دیگه داشتم، من گفتم که همیشه بیجا نه برادر گل قند، صحبتتان دیگه باقی مانده صحبتتان نمیخوایم بشنوم. بسیار زیاد خوشحال شدم که از راه دور و دراز زنگ زدین. وقتی که ما میگیم که این برنامه های ما جهانی است، از طریق فیسبوک یا یوتیوب یا یادو یا بعض جایهای دیگه، اینمی یک به ساتلایت نیستیم اما جهانی استیم، یعنی یک تلویزیون جهانی است که 24 ساعت در دوران است و 24 ساعت برنامه داره و ما بسیار زیاد خوشحال هستم که هموطنای ما در کجا نیست که برنامه نمیبینن. واقعا من بسیار زیاد از این موضوع خوشحال هستم. چرا وقتی من به تلویزیون آقای مسکین یار بودم، بیننده‌ای که روزی که خداحافظی کردم و گفتم که تلویزیون خود ما شروع میشه، واقعا بینا بسیار زیاد متاثر شدن. بعضی از بیننده تلفن کردن
گفتن که ما چی را به چی ترتیب پیدایت کنیم، تو به سدلایت نیستی. اما اونا هر کدام جادو خریدن، یا از طریق فیسبوک میبینن یا از طریق یوتیوب میبینن. که یعنی امیرم براتون بگویم که از روزی که امی تلویزیون خود ما با وجود آمده، بیننده های ما در فیسبوک، ببخشید، هم در فیسبوک و هم در یوتیوب بسیار زیاد شده. یعنی در سابق اگر 10,000 نفر 7,000 نفر میدید، الگبش به 50,000 نفر رسیده که میبینن در امی اواخر. و همچنان در فیسبوک میبینن که جای بسیار زیاد خوشی است که اگر ما با سدلایت نیستیم، از این طریق فیسبوک و یوتیوب و جادو و اینان شما میبینین. بیننده عزیز، روز چهارشنبه روز تولدم بود. 1 سال دیگه هم تو چشم به هم زدن گذشت. در روز تولدم اولادا از ما پرسان کردن که مامی چی میخوایی؟ ما گفتم چی میخوایم؟ این رو با فیسبوک هم نوشته کردیم. ما گفتم که ما چیزایی که میخوایم شما خوب گوش کنین. ما گفتم میخوایم که یک شکرگزاری از پروردگار عالم کنم. ما میخوایم که به دربار خداوند، دستایم هم بلند کردم و گفتم که میخوایم که به دربار خداوند شکرگزاری کنم به خاطر سلامتی که بر ما داده، به خاطر شما نازنینایی که بر ما داده، به خاطر دوستای عزیز و گل نازنینم که هر کدامشان مثل قلبم هستن بر ما داده، به خاطر ازی که بر ما یک نیروی جسمانی داده، به خاطر امی که من شاد هستم، امی که یک نفری که شاد است، یک نفری که دیپرشن نداره، یک نفری که مریضی نداره، به می خاطر من از پروردگار عالم شکرگزار هستم. به خاطر آرامی و امنیتی که دارم، به خاطر آرامشی که دارم در این قلبم، به خاطر توانایی کاری که دارم. شما باور کنید من بسیار زیاد کار میکنم، باورتان شاید نبیایه. یکی از امی نازنینا بیننده‌ایم هستن، گفتن یک ذره خدا اسپند کو که نظر نشی کمی که همیشه زنگ میزنم و کار هستی. واقعا من به خداوند شکرگزار هستم که خداوند ما را بر اینمی آفریده که وجود ما در حرکت باشه، نه ای که در بیننده عزیز شما صبر کنین، نه ای که در یک کنج خانه بشی به خاطر ازی که فکر که والا سنم از فلان از اینی آلت پرید و ما حال یک خانم بزرگ شدیم و حال ما دیگر بیرون نرم و درایو نکنم. نه، ما بر اولادایم گفتم که به خاطر امی توانایی که من در کار دارم از خداوند شکرگزار هستم، به خاطر آزادی که در این مملکت دارم از پروردگار شکرگزار هستم، سپاسگزار هستم. به خاطر میفهمین آخرینش چی بود و بالاخره برشان گفتم که آخرش به خاطر ازی که وقت من صبح از خواب بلند میشم چشمم باز میشه که زنده هستم، به خاطر زنده بودنم از پروردگار شکرگزار هستم. از محبتایتان، از مهربانیایتان، از کارتایتان، از گلای خوشمزه‌تان، کیکای خوشمزه‌تان، از پیام‌های نازتان در فیسبوک یک دنیا و یک جهان تشکر میکنم. شما باور کنین از زمانی که فیسبوک به وجود آمده در این طول سالها، شما هموطنای عزیز روز تولد مرا بسیار اسپشل ساختین و شما میفهمین که روز تولد در امریکا یک روز بسیار مهم است، به خاطر از اینکه شما زندگی را تجلیل میکنین. باشین که هموطن گفت که انگلیسی گپ نزن، you celebrate your life، زندگی را celebrate میکنی، زندگی را تجلیل میکنی که 1 سال دیگه زنده ماندی. به خاطر ازی که بیننده عزیز شما نمیفهمین که فردا چی گپ میشه، شما نمیفهمین که 5 دقیقه از این ساعتی که من صحبت میکنم چی گپ میشه. شما نمیفهمین که امیال در امی سرکای بیر و بار فریوی خدا الهی نکنه کی اکسیدنت کرده. شما نمیفهمین که امیال در شفاخانه کی پیش خداوند میره. اینو نمیفهمیم، فردا رو نمیفهمیم. ما همیشه گفتیم که برای امروز زندگی کو، راجع به فردا فکر نکو و گذشته را هم فراموش کو. بیننده عزیز گل بری خط هستین، بفرمایید. سلام علیکم. سلام جانم، ما بفرمایید. گل چطور هستین؟ شما خوب هستین؟ اول سال تولدت تبریک میگم، با سال نو برسید. تشکر، شما زنده باشین. از کجا زنگ زدین خدا معرفی کنین؟ ما خلیل افضل هستم،
ساکرامنتو. خلیل جان گل، بسیار لطف کردین، بسیار مهربانی کردین. یک دنیا از شما ممنون و سپاسگزار هستم که زنگ دادین. سال نو بسیار خوب و خوش بر شما با صحت سلامتی آرزو میکنم. تشکر. بله؟ شما آقای افضل از فریده جان برادرشان؟ بله تشکر. بر ما با زنگ بزنین که گپ بزنیم، بسیار دیر شده سالاست که گپ نزدیم. بسیار زیاد بله تشکر بسیار از اینکه زنگ زدین. یک دنیا ممنونتان. خوشحال شدم صدایتان شنیدم. با من خدا. خب به می ترتیبی که من گفتم که یک روز تولد در امریکا بسیار یک روز مهم است که از زندگی را تجلیل میکنی. یک سال دیگه زنده ماندی. شما باور کنین که من خواهر ما که به مریضی سرطان فوت کرد، ما به کنسرت آریانا سعید برده بودم. خواهر من و 4 استیج سرطان داشت و در پلویم نشسته بود میگفت که سجاد چرا ما باید بمیرم؟ چرا ما باید؟ یک دکتر گفته که یعنی او زمانی که به کنسرت آریانا برده بودم تا زمانی که فوت کرد یعنی یک 8 ماه در بر گرفت. میگفت که ما چرا باید بمیرم؟ ما چرا باید از این دنیا برم؟ تو نمیفهمی که دنیا چقدر مقبول است. شما نمیفهمین که دنیا ببین شبه ببین من اینه میره 8 ماه ما در پلوی از این نشسته بودم. باشین نمیخوایم متاثرتان بسازم مگر میخوایم اینه یک حقیقت لایف است. اینه یک حقیقت زندگی است که ما امروز که زنده هستیم و دربار خداوند هر روز شکرگزار باشیم. وقتی که صحت خوب داریم و دربار خداوند شکرگزار باشیم. ما همیشه با خدا از خداوند از صحت و سلامت ما میخوایم از هر چیز کرده. بیننده عزیز بر روی خط هستین، خواهش میکنم بفرمایید. بله سلام علیکم، خوب هستین؟ مهربانی زنده باشین. شما از کجا زنگ میزنید خدا معرفی کنین؟ من فقط میخواستم براتون بگم که بیرقایتان بالاست. بیرقای ما بالاست؟ بیرقای ما بالا را نفهمیدم گپشه مانای گپ تنه. خب بیننده عزیز آهنگ دیگه را که مد نظر گرفتیم از نغمه جان عزیز است. شما باید بفهمید که من نغمه را بسیار دوست دارم. نغمه یک آوازخوانی است که ما در 10 سال که در جشنواره‌های موسیقی آقای بیات رفتیم و نغمه را ملاقات کردیم، نغمه دمی قلبم جای داره و نغمه را بسیار دوست دارم. یکی از امی زنای کاکا که میگن هم کاکا از امی نام مردانه میگن، نام مردانه خونه میگن زنانه، شیرزن، نامی که سر نغمه بانین. شما اگر شخصیت اصلی نغمه را که امروزش نشست و برخواست کنین بسیار با مو اندازه و بالاتر از این نغمه بسیار یک زن خوش قیافه است. آنقدر زن مقبول است که با مرور زمان هر قدری که سن عزیز زیادتر شده میره نغمه زیباتر شده میره. کریس can you please make ready the next song؟ ببین که آهنگ نغمه جان ببینیم. برای نغمه میخوایم تا که میتونین باشین که یک تلفن جواب بگویم. hold on کریس پلیز. بله بفرمایین. بله بفرمایین برای خط هستین بیننده عزیز. بله من میخواستم برای سجادیان عزیز نازنین و نامی خوبشان تعریف کنم و سالگریشان تبریک بگم. زنده باشین. سال 96 برشان سلیم قلب کردیم. شما زنده باشین، مهربان هستین، برای خط هستین. همه هموطنا صدایتان میشنوم. من هم سال 1396 به شما به فامیلتان تبریک عرض میکنم. آرزوی بهترین ها را براتان دارم. امیدوار هستم که به صحت و سلامت یک سال خوش و پر به برکت داشته باشین. یک دنیا ممنونتان. ممنون شما. بیننده عزیز برای خط هستین، خواهش میکنم بفرمایین. ببخشید زنگ که جواب تلفن جواب میدم، این تلفن میمونه بیننده عزیز ما. خب ببین که آهنگ نغمه را بشنویم، اما از شما آرزو دارم که به صفحه فیسبوک تا که میتونین برای نغمه لاو و لایک روان کنین که نغمه عزیز من بسیار آهنگایش دوست دارم. ببین که بریم یه آهنگ نغمه مقبوله ببینیم و من برمیگردم با شما با ما باشین. ببخشین که کریس اشتباه کرد. آهنگ آخری از آریان سعید بود. خب بیاین که آهنگ آریان سعید ببینیم که من برم آهنگ نغمه جان پیدا کنم با آریان سعیدم
که آهنگش گل کرد، تمام آهنگش گل کرده. آریانا سعید هم یکی از بهترین آوازخوان‌های افغانستان شده. به این سن سالش در یک مدت بسیار کم به قله‌های شهرت رسید. از هر نگاه یک دختر جوان با استعداد، چی رقم تعریفش کنم. بسیار دوست دارم که یک زمان امرای هر کدام از هنرمندا از طریق اسکایپ یک مصاحبه کنم. آهنگ انار از فکر میکنم یا آهنگ میگذاریم که ما برام آهنگ نغمه جان پیدا کنم. بیاین که آهنگ ببینیم و ما برمیگردم با شما باشیم. بله چی آهنگ مقبول بود؟ آهنگ نغمه را اشتباه کرده بود. دو آهنگ دیگه داریم، یکی از نغمه، یکی هم از آرزو نیکبین. یک آهنگ بسیار زیبای رویا جانم دارم، منتها من ترسم عزیز که می آهنگ کاپی رایت نباشه. و یک آهنگ از رامشه رو دارم که تلویزیون آقای بیات یعنی کاپی رایت او نداشته باشه که فیسبوک و یوتیوب مرا قطع نکنن. در هفته گذشته من یک آهنگ از کی گذاشتم، یک آهنگ از هنرمندا، آهنگ فتح علی خان گذاشتم. یوتیوب بسته شد، همه چیز بسته شد. بالاخره ایران ماندم که دیدم که یک صفحه یک کس دیگه گرفتیم. یک دقیقه بگوش، یک دقیقه صبر کنید. بیننده عزیز بری خط هستین، خواهش میکنم بفرمایید. بله بفرمایید. هلو، تلفن پرابلم داره. خب به هر صورت من دیدم که افغان یک چیز افغان نشته شده بود، از ساید خودش نگرفته بودم. من برای زیادم نشته کردم که چرا آهنگ فتح علی خان ولی فتح علی خان مال خود ساختی و ایره کاپی رایت کردی. در اینجا کاپی رایت نشته شده. فوراً برای یوتیوب نشته که فیسبوک یوتیوب مرا باز کنه. و بیچاره انسانیت که در این کار کرد. بسیار زیاد تشکر میکنم. افغانایی که میخواین آهنگایتان در برنامه نشر شوه کاپی رایت باید نداشته باشه، میتونین که بر من روان کنین آهنگایتان، هر کدامتان آهنگتان که من به تلویزیون به پلی لیست بگذارم. بیننده عزیز برای خط هستین، خواهش میکنم بفرمایید. سلام علیکم، خوب هستین؟ خوب هستین؟ سلام بیننده عزیز، شما چی حال دارین؟ خوب هستین؟ شکر فضل خدا. شما چی حال دارین؟ سال نوتان مبارک باشه. لطف میکنین، بر شما مبارک. سال خوش، سال نیک بر شما میخوایم. بر شما همچنان، زنده باشین. تشکر. من از سانتیاگو گپ میزنم، دکتر محمد یحیی علم. آقای علم، بسیار زیاد خوشحال شدم که شما به برنامه زنگ زدین. لطف کردین. سال نو شما مبارک تشکر. باشه. سال خوش باشه. زنده باشین دکتر صاحب، مهربانی کردین. تشکر، زنده باشین. بله بفرمایید. السلام بانه جان گل قند، ما چی حال داریم؟ بانه جان عروس هنرمند دلها از خانم رخشانی عزیز است. چی حال دارین بانه جان گل؟ همگی حبیب جان خوب است؟ تشکر عزیزم. قربانت بانه جان گل عزیزم، یک دنیا تشکر جان من. سلام به همگی. ما همچنان سلام به همگی میگین. تشکر، یک دنیا بانی گل من. بیننده عزیز برای خط هستین، خواهش میکن بفرمایین. بیننده عزیز برای خط هستین، خواهش میکن بفرمایین. هلو. اوکی، هم یک نفر از 474 همیشه زنگ میزنه. خب به هر صورت ما بیایم که آهنگ نغمه را ببینیم و بعد از او امروز برنامه موسیقی است. اگر شما علاقه‌مندی داشته باشین که آهنگ که خودتان دوست دارین بر من نشته کنین که کدام آهنگ دوست دارین. هر بیننده که در فیسبوک هستین، هر بیننده که در یوتیوب من از یوتیوب نه مسیجا رو میخوانم نمیگیرم، اما در فیسبوک شما میتونین در اینباکس برام نوشته کنین که آهنگ میخواین، آهنگایی را که دوست دارین بگوین که من او آهنگا را بر شما در برنامه خود نشر کنم. به هر صورت میریم آهنگ نغمه مقبول میبینیم و برمیگردیم با آهنگ آخری که از آرزو جان نیکبین است و بعد از اون میریم به تعقیب صحبت‌های علمای دینی در مورد نوروز. Chris, are you ready with Nagma?
خب بیننده عزیز، چقدر خوشحال هستم نازنینایی که در فیسبوک هستین که برای هنرمندا لو میفرستین و لایک میفرستین. تا جایی که مسیجا رو مده اینجا دیده میتونم میخوایم جواب بدم. شایسته جان، آریان سلطانی، قربانت، محبت کردی، سال نو به خودت تبریک، خودت همیشه زندگیت پر از صحت و سلامت و خوشبختی و موفقیت باشه. علی جان شاه نوروز نوشته کردین که یه آهنگ از فیلم وقت است. بسیار تشکر، یادم آمد. حاله سعید جان گل نوشته کردین که در بالا که من متوجه نشدم، سال نو به من تبریک گفتین، من هم برتان تبریک میگم. آقای عزیزی تشکر بسیار زیاد. مریم جان گل عزیز من بسیار تشکر. امید است که خدا صحت من خوب بسازه. واقعا دمی یک دو هفته مریض هستم. سرمانه جان گل من تشکر از خودت. آقای شایان گل عزیز، اگر برنامه رو میبینین اینجا یک مسیج نوشته کردین، میخوایم که برای یک زنگ بذارین، یک با او صدای زیبایتان یک شعر دکلمه کنین، مخصوصا امو شعری که ما و شما دکلمه کرده بودیم سالهای قبل که از کوچه گذشتیم. شما نوشته کردین که آهنگ از برشناس و خود استاد برشنا اولین کسی بود که آهنگ خوانده بود. سعیده جان اکرمی عزیز و گل ما، سال نو به خودت مبارک باشه. یما جان، سال نو به شما تبریک باشه. آقای عزیزی نوشته کردین خدا کنه که قاضی صاحب زنگ نه. این بسیار شیرین است. ناز جان گل، سال نو به خودت تبریک. ادریس جان همچنان به شما سال نو تبریک. نجیبه جان گل نوشته کردی از هالند میخوایی به ما سمنک روان کنی، چطور روان میکنی؟ تشکر عزیز من، خراب میشه که روان کنی. ناز جان تولد من تبریک گفتی، بسیار زیاد تشکر. وجمه جان، نجیبه جان please send me some سمنک for my mom. کی نجیبه جان برای سمنک از کجا روان کنم؟ بینیدی عزیز صبر کنین یک چند دقیقه. سلام علیکم. یک دقیقه صبر کنین هموطن عزیز. خانم بزرگوار سیه گل، سلام و احترام عرض می دارم. سلام به شما آقای معروف، چی حال دارین؟ بعد از سالا صدای شما رو میشنم، خوب هستین؟ قربان شما. بفرمایید. سال نو برای شما تبریک میگم، سال خوشی، سال آرامی، سال سعادت، سال همه ارزوهایتان خداوند پورا بکنه. برای شما همچنان، بسیار لطف کردین، بسیار مهربانی کردین. سال نو خوب و خوش من هم به شما آرزو میکنم. تشکر یک دنیا از تلفنتان. بیننده عزیز بری خط هستین، خواهش میکنم بفرمایید. بیننده عزیز بری خط هستین، خواهش میکنم بفرمایید. الو سیده جان سلام. سلام مینا جان گل عزیز کرباسی غیر حاضر. چی حال دارید؟ قربانت که زنگ زدی، بفرمایید. زنگ دادم میخواستم سال نو نوروز عزیزه و شما و هموطنان ما، بیننده های شما، هموطنان ما در داخل افغانستان و خارج افغانستان در هر جایی که هستن تبریک و تهنیت عرض کنم. امیدوار هستم که انشالله امسال سال پر از خوبی و خوشی و سلامتی و خیر و برکت و از همه مهمتر صلح و سلامتی برای همه هموطنان ما در جهان باشه. آمین. مینا جان گل، یک دو ماهی در برنامه آمدی. مینا جان عزیز یکی از بهترین برنامه سازاست. من نخواستم که در مورد ای که برنامه خود قطع کردن چیزی بگویم. انشاءالله که از طریق اسکایپ در نظر دارم که بیاین. انال مینا جان خودت برای بیننده که یگان بیننده زنگ میزد که مینا جان چی شد، انال برای بیننده خودت بگو. حتما به سر چشم خدمت شما عرض کنم. همونطور که خودتون در جریان هستین، بعضی وقتا بعد پایینی و بالایی ها در زندگی انسان رخ میده که
آدم نخواسته مجبور میشه که کاری که داره یا آبی که داره یا شوق علاقه و عشق من کار رادیو و تلویزیون است. ولی متاسفانه در طول چند سال اخیر بعض مشکلات دامنگیر ما شده که فضل خدا حال رفع و رجوع شده، بهتر شده. به این دلیل من نتونستم که به برنامه ادامه بدم. اما در گفتم چند سال اخیر است که من مشکلاتی بوده و من نتونستیم به کار مطبوعاتی ادامه بدم. کار مطبوعاتی عشق من، زندگی من، بیننده و خب مگر مینا جان گل من گفتی که میخوایی که از طریق اسکایپ پس شروع کنی نه؟ بله انشالله. تلویزیون خودت از فراموش نکنی. سلامت باشی جان. من برنامه سازاره این احساس خوب دادی که تلویزیون خودت است و واقعیت هم است. من واقعا خوشحال هستم به موجودیت، خوشحال هستم که یک زن تنها دست تنها یک تلویزیون 24 ساعته را پیش میبره، قابل افتخار است. قربانت، یک دنیا تشکر. و به این دلیل ما آمدم امروز همکاری کردم، چرا؟ به خاطری که یک خانم مبارزه هستی و واقعیت های وطن و جامعه را به مردم میگی. به هر صورت انشالله من دوباره با خودت باز گپ میزنیم. تشکر عزیز من. سال نو با تمام خوشی ها، صحت، سلامت برای خودت، برای اولادای نازنینت، برای کربارسی صاحب از خداوند آرزو دارم. همیشه دوست دارم که چیزای خوشی است. دوست فامیلی هستم. بسیار زیادی جهاز خودت صفت میکنم. زنده باشی عادل جان گل من. بسیار تشکر از هموطنایی که برنامه را در هر گوشه و کنار دنیا میبینن، از هر طریقی که میبینن. من بیننده من بی حد و بی اندازه دوست دارم، به بیننده بسیار احترام دارم. واقعا خوشحال میشم که صدای هر کدامتان هم بشنوم. تشکر عادلی عزیز من. اجازه بدید که تولد فرخنده تا برای دستانی قلب تبریک بگویم، گرچه چند روز گذشته اما باز هم هر وقت که بخوای آدم برای روز تولد دیر نیست. و دیگر سال جدیدی که پیشروی داریم برای خودت، برای پسر نازنینت و نازی جان دختر نازنین از صمیم قلب تبریک میگم و سال پر از خوشی و برآورده شدن آرزوهایت میخوایم. و فقط یک خاطره کوتاه دارم از نوروزهای مزار شریف. اگر اجازه بدی وقت داشته چرا نه خواهش میکنم. بفرمایید. ما در سالهای نمیدارم 52 بود 53 در مزار شریف زندگی میکردیم که در وقت پدر ما استاد دارالمعلمین مزار شریف بودن، استاد انگلیسی بودن. اگر کسایی که از مزار شریف هستن به این موضوع اینا آشنایی کامل دارن. بعد از دارالمعلمین مزار شریف یک دشت به نام دشت شور یا دشت سیتوری میگفتن. از بس که در مزار شریف هجوم مسافرها از هر طرف، از اطراف و اطلاف افغانستان، حتی از ایران و پشاور که موترهای فوق‌العاده فیشنی و مقبول و اصطلاح زنگوله‌دار و بسیار مردمای عجیب و غریب از هر طرف می آمدن. من صف 3 یا 4 مکتب بودم، علاقه گرفته بودم در اون قسمت دان دروازه مکتب تجربوی مزار شریف البته درس می خواندم. انتظار آمدن سرویس‌ها را می کشیدم. ساعت 12 روز ما از مکتب مثلا رخصت شدیم. من از بس که اینجا استاد شدم سرویس حساب کردم، اصلا متوجه از این نشدم که چند سرویس تا بالا ما حساب کردیم و در اینجا آمدن. همین طرف دشت اینا را رهنمایی میکردن. از بس که هجوم موترها بود در بین شهر مزار شریف، حتی جایی نبود کس استاد کنن. من همقدر به یاد دارم صف 3 یا 4 بودم که یعنی سرویس ها را صدا کردم 96 97 98. در این 98م اما تیفسیلی ماکم داریم خوردم یاد وسای میکنم که پدرم آمدم گفتنی 99 گفتنی 99 سال میکنم پدرم میگم چرا آقا جون چرا مرا زدیم؟ میگه بچه این ساعت رو میفهمی چند بجه است؟ ما ساعت 12 بجه تا 5 دیگر ما اونجا استاد شدیم سرویس ها رو حساب کردیم. او مای گاد اقدر دی عادل جان قند هستی دیگه چی بگویم؟ عادلی عزیزم هستی چی بگویم؟ قربانت یک دنیا تشکر. من هم بهترین سال امی افغانی و سال امریکایی و همه چیزی که هست
یعنی یک سال پر از برکت، یک سال پر از صحت و سلامت برات میخوایم و یک دنیا از تشکر میکنم عزیز دل من. کاش که در لس آنجلس میبینی که من میامدم خانیت بر سبانک خوردن. قربان من شما چرا میکنم، اما عزیز دل واقعیتش من این موضوع را این خاطره جالبه به خاطر یاد کردم که فرموده فرجان دریا او غایتا چی غایتا؟ او غایتا واقعیتش ما بسیار میماندار بودیم به شهر مزار شریف، امیال مردم مزار شریف میماندار هستند. بسیار زیاد ثمرت پخته میکردیم، آمادگی میگرفتیم، یک فضای صلح و صمیمیت و باهمی و برادری، نه مسئله پشتون و تاجیک بود، نه مسئله ازبک و ترکمن بود، همگی با هم محبت داشتن. از گوشه و اطراف افغانستان میماندار میشدیم. حتی گفتم از پشاور، از ایران آنقدر موتر میامد که در شهر مزار شریف اصلا جای نبود. مثلا دوباره به طرف کابل خالی میرفتن، از اون طرف مسافر با قیمت دبل یا دوچند میآوردن. اینا متاسفانه از بس که قدر اوضاع و احوال افغانستان خراب است، مردم متاثر است، امون نمود و امون نازنینی هایی که در این زمان داشته با تاسف نداریم. بازم برای تمام هموطنانم در هر جایی که صدای مرا میشنوند از صمیم قلب برای کلشان یک سال پر از خوشی، سعادت، سرفرازی، کامیابی و برای وطن عزیز و نازنینم افغانستان سربلند و آباد و آرام یک آرامش کاملا سرتاسری از خداوند بزرگ آمین. آمین. شما را هم به خداوند تشکر قربانت. تشکری. زیاد خوش دارن. واقعیت امر شپنگش روان کردنش برای من طاقت فرساست. چرا من در داخل امریکا برای یک دوستم روان کردم، از یک قطعه سمنک $60 گرفتن از من. به اون خاطر من با صراحت اعلام میکنم من در خدمتشون هستم، اما شپنگش خودشان بگردن. اوکی. تشکر عزیز من، قربانت. آقای معروف بسیار من معذرت میخوایم تلفن شما قطع شد. من به نوبه خود تبریکات سال نو بر شما تقدیم میکنم با معذرت که قطع شدین. سعید جان همدرد، شما ما سال نو به شما هم تبریک میگم. بسیار محبت کردین، لطف کردین، مهربانی کردین، یک دنیا ممنون. مروه جان پوپلزی، شما یک آهنگ از احمد ظاهر وای باران باران خواستین. ما آهنگایی را که شما میگین ما پیدا میکنم، بعد از او در یک برنامه دیگه میگذارم. اما بگذارین که در یک موضوعی که در مورد پسر و دخترم است ما بر شما بگویم که خب در روز تولدم پسرم یک عکس مرا با عکس خود گرفته بود و در صفحه ما تک کرده بود، در صفحه ما گذاشته بود. سلام جان ما، بفرمایید. سلام زیاد براتون تقدیم میکنم. آمدن سال نو نوروزی و تمام ملت افغانستان همچنان به همه هموطنهای عزیز ما که در شما لطف داریم. تشکر. تبریک تهنیت میگم. خدا من یک سال پر از خوشی و آرامی و آمین میمنت بخیر بگذرانه و مردم به حالت سرشار بتانن نوروز خود تجلیل کنن. تشکر عزیز من. پیام دارم به خاطر از این طالبا، به خاطر این برنامه سازایی که میگن که حرام است، که حرام است. حالا ناله یک آهنگ خلاص شد راج. درخت سبز میشه حرام است. این میوه جنت است، سبزه از جنت است، میوه از جنت است، آسمان از خداست، ابر از خداست، باران از خداست، گل از خداست، تخم گل از خداوند آفریده و خلق کرده. در این چی مردم شادی میکنن، مردم آمدن بهار تجلیل میکنن. از خدا بترسین، در هر کار، در هر موضوع اینا حرام. نی صحبت میکنیم. حالا من میگذارم. مردم که قتل میکنین حرام نیست. بله حالا من میگذارم. یک تعدادی از خدا حیا کنین یا به ستاره های درخشان که این طرف که این طرف که دخترها میرفتن که دخترها میرفتن خوب میکنن که میرفتن مکس چیز بابا اینمی افغانستان بود، اینمی وقت مسلمانی بود، صداقت بود، اعتبار بود، دوستی بود، احترام بود، همینطور مردم های فهمیده با فهم و دانش بودن، اسلامیت بود، آرامی بود، برقراری بود، مثل ازی که خدا مسلمان میگن و داعش میگن یک چند زیر پیسه امریکا زندگی خدا زیر میکنن، حرامخوری میکنن، رضالتی میکنن، مردم در هم میشونن که حرام است، نوروز حرام است، که میوه حرام است، که گوشت حرام است. من که کشتر نرازی ها یک حلال است و
تشکر عزیز من. تشکر جان من. تشکر جان من. تشکر، لطف کردین، مهربانی کردین. راست میگین، همین که طبیعت زنده میشه میره خداوند زنده میسازه، همین که درختها پس سبز میشه این میره خداوند میکنه، این گلام ابراهیمی می خدا، هر چیز از طرف خداوند است. و اینا همین سال نوی که یک روز مردم میخواه خوش باشه، یک چند نفر هستن، یعنی تعداد زیاد نیست، یک چند نفر هستن که میخواین که در بین مردم شرم شور بندازن که نوروز حرام است. خب بر صورت من در پسر عزیز و گل و نازنین من در فیسبوک یک عکس ما که ما گرفته بودیم، یک عکس ما گرفته بود، تک کرده بودم به صفحه خودم، به صفحه ما یک چند نفر نشته کرده بود که ما واقعا خب اینا چون امی عدس و گمان زدن که عدس بزن و یک آدم شاکی باشه و یک آدمی که از خود فوراً یک گپ بساز، یک چیزیست که ایره آدمایی که بسیار زیاد پرابلم دارن این کار میکنن. اول آدم یک کمک تحقیقات میکنه. مثلا این آدم ها در بالا نشته کرده بود که پسرم نشته کرده بود که happy birthday to my beautiful mom، واضح نشته کرده بود. بر من نشته کردن که خجالت نمیکشی که عکس بای فرندت ماندی، این شوهرت است که این شوهر، چیزهای یک چند تعداد نشته کرده بودن که من اصلا بر من غیر قابل باور بود که شما اول برین همون بالا که نشته کرده پسرم که هپی بردی مام، همون رو یک دفعه بخوانین. چرا فوراً قضاوت کردین؟ چرا فوراً عدس زدین که اینمی بای فرند ما است؟ بای فرند ما، پسر ما بای فرندم ساختین، پسر ما را شوهرم ساختین. فکر کنین چی یک کار زشت کردین. هر کسی که کار کردین خب برین همون مسیجتان، همونجا مسیجایتان در زیر مسیجتان پس معذرت بخواین، به خاطر اینکه شما نمیتونین به این دنیا بعد و گمان زندگی کنین و اولاد و جگرگوشی یک نفر شوهرش بسازین و بای فرندش بسازین. اگر من بای فرند داشته باشم، عکسش به همراه عکس خود برای فیسبوک میمانم، میگم این بای فرندم است. بای فرند ببخشید هموطن عزیزی که در مسکو هستین، یعنی دوست پسر. اما همی کاری که کردین خوب نبود. پسرم بسیار زیاد تعجب کرد، بر من گفت که من خواندم، گفتم تو بای فرند من دوست پسرم ساخته، شوهرم ساخته. پسرم گفت که مامی یا تو برابر من معلوم میشی یا من برابر تو معلوم میشم، چرا نشته کردن؟ من گفتم خب وقتی در پلوی یک خانم یک پسر ببینن اتوماتیکلی فکر میکنن که والا، تو فکر نمیکنن که همی بچه‌ش است یا برادرزاده‌ش است یا خواهرزاده‌ش است، فوراً بای فرند دوست پسر. خب به هر صورت بیاین که بریم آهنگ زیبای نازنین، اسمش همی دقیقه فراموشم شد. What's the name of the singer, Chris? من میخوام کریس بگه. Thank you Chris. آرزو جانم یک دختر واقعا که ما در این جشنواره دیدیمش، از نقطه نظر تربیه، از نقطه نظر اخلاق، از نقطه نظر شرافت، از نقطه نظر نجابت نمبر 1 است. و آرزو هم بیننده عزیز صبر کنین، و آرزو جان هم یک آوازخوانی شده که در مثل گل کرده، با بسیار مدت کوتاه در قلعه‌های شهرت رسیده، بی اندازه مقبول میخونه، ویدیو کلیپ های بسیار زیبا داره که ما بعد از شنیدن هموطن ما که پیام خدا بگوین، آهنگ آرزو جان براتان بگذارم و با آرزو جانم تا که میتونین لاو بتین. بیننده عزیز برای خط هستین، خواهش میکنم بفرمایین. جان روز شما خوش. روز شما خوش برادر عزیز. از کجا زنده باشین؟ از کجا زنگ میزنین؟ خدا معرفی کنید. من شما را از هموطنای بیریا را من بسیار زیاد دوست دارم، بی حد بی اندازه. مرحمت شما هم بسیار محترم. همین یک مسئله را خوب یاد کردین که کسی براتون مسیج مانده بود که مرگت گرفت اومده و به عکس پسر برای بچه من گفته بود که به دوست پسرم است. بله برای اینا باید یک چیز باشن. آره همین مسئله گرچه مسئله بسیار خونه هم است، از این نام چی یا طریق کمی جلال
بله. یک تفاهم که بین زود امیدم بر مردم نگفت نه کمک بوده نکنه گچی کوله است ولی امروز راجع به اون موضوع گپ نمیزنیم بیننده عزیز. بسیار لطف کردین که تلفن کردین. سال نو شما مبارک، سال نو بسیار خوب داشته باشین. خداوند همراهتان باشد. امروز در این مسائل صحبت نمی کنیم به خاطر از اینکه امروز ما میخوایم که